بله دانیال. صبونه خوردی؟ آره خوردم. باشه ببین، من با آقا شهریار حرف زدم. چه حرفی؟ بابا همون که تو دفترش کار کنی دیگه. حتی گفتم برات سرویس هم بذاره. اونم قبول کرد. ببین دانیال، چیو ببینم؟ تو خوشحالی دیگه. قسم میخورم خیلی خوشحالم. فقط تو را داشتم فکر میکردم چطوری بری و برگردی. الان دیگه اون مشکلم برطرف شد. حالا کی برم؟ امروز برو دیگه. اصلا الان برو. حاضر شم؟ آره. فقط داشتی میرفتی بهم پیام بده. راستی ببین روحان بیدار شد. اون که خیلی وقت بیداره. یه لحظه گوشیو بده بهش بگم که اذیتت نکنه. نه تو به کارت برس، خودم باهاش حرف میزنم. باشه پس. خداحافظ. خدافظ.